TEDx ملا صدرا استریت. این چند دقیقه در واقع حالا شاید مفید باشه برای اینکه اوورال این اتفاق رو که قرار بیفته توی این صحبتایی که می‌خوام براتون بکنیم اینجا در واقع ببینیدش. منتها چیزی که خیلی مهمه این که چندین مسئله رو من باید برای شما روشن کنم تا اینکه این متن در واقع تفهیم بشه. یکی موضوع تسک هست یا تکلیف و فرمان، دیگری موضوع پازل است که اصلا ما به چی میگیم پازل یا بازی یا حال معما. اگه تکلیف این دوتا معلوم بشه کاملا درک میکنید که من چرا میگم که ما با ساختمون شروع میکنیم ولی با معما ختم میشه و چرا ما میخواییم اجتناب کنیم از این و چه چیزی برای ما دیگه معماری است امروز و این چیزی که به اسم ساختمانه دیگه برای اون معماری نیست. خب قضیه یک کم یک بخشش حالا پیچیده است ولی خیلی حالا به نظرم نمیاد که سخت باشه. ما معمولا یه چیزی رو معماری میشماریم ولی بعد تبدیل به معما میشه. این معماه نه به دلیل این کاری که حالا به خاطر مجسمه در واقع انجام دادن روی این ساختمان بلکه به طور کلی در ماهیت ساختمان ها این هست که این پروسه که در واقع به اتمام میرسه انتهای این چیزی غیر یک معما نیست. شما از من میپرسید که این مفهومی که میگید که معما معنیش چی هست؟ بنابراین من باید برای شما تسک رو تعریف کنم. مفهوم تسک که در اومد از توی اون اینکه رپلی تسک در واقع چی هست و آخرش متوجه میشید که پازل ها چه خاصیتی رو دارن به عنوان تسک، ساختمون سازی چه حالا موضوعی رو در واقع داره. روند ساخت توی یک حالا ساختمون بسیار پیچیده و سخت هست به نحوی که حالا یه روند مشقت باریه و پروسه فرسایشی حالا طولانی اتفاق میفته که شما این کار رو انجام بدید. این پروسه یه پروسه ای است که با فیزیک سر و کار داره و نهایت اونم در واقع یک چیز فیزیکی بیرون میاد. من به این حالا در واقع به این تسک اشاره کنم که اصلا مفهومی رو که من از تسک دارم و میشناسم چی هستش. در واقع تسک فرمانی است که ما برای خودمون تعریف میکنیم و این فرمان رو به انتها میرسونیم. آخر این انتها یا پاداش میگیریم یا در واقع شاید مجازات بشیم. این مفهوم کلی تسک است. پروسه ای که در واقع ایجاد شده حالا توی حالا این تاریخ خیلی طولانی بشریت که این تسک رو به وجود آورده در واقع از روی یک نیاز طبیعی بوده. این در واقع انواع اقسام تسکایی که ما برای خودمون تعریف میکنیم و حالا شاید این یه بخشش رو شما حالا میتونید تو اینا ببینید که هر کسی داره یه کاری انجام میده که به انتها برسه. توی انتها رسیدن میبینید که به پاداشتی در واقع میرسه. کار ما در حاله اول شاید حالا روز اول این بوده که دنبال یک نون باشیم، دنبال یک شکار باشیم. حالا منظورم هزاران سال پیش هست و چیزی هم که به دست میمده برای بقای خودمون بوده. معذرت میخوام اونیش من بگیرم. مرسی، میبخشید. و این یک عادت در واقع ذهنی برای ما شده که ما وارد یک مرحله از کار بشیم و نهایت اون به آسایش خیال برسیم. این چیزی است که توی طبیعت اتفاق افتاده برای ما به عنوان یه موجوداتی که تونستیم حالا پروگرام کنیم و دائما هم این رو بست بدیم به حالا سطوح مختلف و میلیاردها و میلیاردها تسک برای خودمون درست کنیم و به انتهاش برسونیم و توی هر مرحله ارضا بشیم. ارضا شدن و آسایش در واقع یعنی اتمام اون مرحله. خب اون تا این
وقتی که توی بحث ساختمان ما پیش میریم میبینید که این یک پروسه بسیار طولانی است و وقتی که این پروسه طولانی رو شما طی کردید آخر این پروسه حالا مثلا فرض کنید با اتمام این به اون آسایش خیال میرسید هر از حالا شاید مدتی هم ما بین این پروسه باز به حالا آسایش‌های حالا شاید کوتاه مدت هم توش داشته باشید منتها تسک این رو تعریف میکنه که پروسه ای که شما برای خودتون تعریف میکنید و مقید میکنید و انتهای اونم وقتی که تمامش کردید آسایش رو دریافت کردید خب رپلیکای این تسک آسان ترین چیزی است که ما میتونیم به دست بیاریم برای اینکه این کار سخت رو توی مثل معماری رو انجام ندیم در واقع پازل مرجع در واقع ساختش از رپلیکای تسک هست یعنی که تسک رو در واقع ما داریم و نمیخوایم انجامش بدیم ولی مونتا میایم سوپرفیشالش میکنیم تو سوپرفیشال کردن چیزی که به دست میاد چیزی به اسم گیم یا تسک خب چرا من میگم که این پروسه ساختمان در انتهاش ما پازل داریم علتش این است که ماها در حین کار کردن این پروسه در واقع حالا شاید کوتاه تسکی رو که برای خودمون برای به دست آوردن غذا و چیزای اینجوری است به سرعت انجام میدیم آخرش دیگه نون هست اون نونه رو به عنوان حالا پاداشمون میگیریم و این مرحله تموم میشه دوباره شروع میکنیم حالا به کارهای دیگه و مالتیبل در واقع اتفاقاتی که میفته و مشابه این هست و ما انجام میدیم این کارا رو منتها در اون پاداشی که در واقع همیشه در انتظارش هستیم و این ما رو ترغیب میکنه که ما سوپرفیشال بیایم و یک چیزی رو اختراع کنیم و یک چیزی رو داشته باشیم که این کار رو به راحتی برای ما انجام بده و به راحتی به ما پاداش رو بده و اون در واقع گیم هست در واقع پازل هست پازل ها این خاصیت رو دارن که میتونن پروسه رو برای ما به صورت مصنوعی انجام بدن و ما به انتهاش برسیم و به اون آسایش و میلیاردها کار دیگه که ما برای خودمون تدوین کردیم به دلیل همین پاداش پازل یک در واقع تفاوت بسیار عمده‌ای با اون پروسه‌ای که ما در مورد ساختمون داریم توی ساختمون هم همین اتفاق میفته ما به نقطه آسایش میرسیم در انتهای کار یه فرق داره اینکه پروسه خلق خلق اثر معماری سینما متن یا هر چیز دیگه ای پروسه ای است که شما با کانتینجنسی روبرو هستید چیزی که در اینجا شما نمیتونید ببینید کانتینجنسی است یعنی این بحثی که شما به هیچ وجه این در واقع قیاسی که بین این دوتا پروسه میشه کرد پروسه ای که شما پازل رو در مقابل یک ساختمان قرار میدید و به خاطر اینکه این توتال فلت هست علت فلت بودنش هم این است که تعدد در واقع راه حل براش وجود نداره تعدد امکانات براش وجود نداره ساختمان در پروسه ساخته شدن به وجود اومدن اثر در پروسه در واقع ساخته شدن چه نقاشی چه رمان چه فیلم چه حالا هر اثری که شما فکر میکنید با ذهن بشر با کانتینجنسی در واقع سر و کار داره در این نیست این در واقع خالص یک راه حل و همه اون کانتینجنسی رو ازش گرفتن دیگه شما نمیتونید در این تفاوت حالا عجیب و غریبی در پایان داستانش ببینید و داستان به یک نحوی تعریف شده که کافی شما این قطعاتش رو سر هم بزنید و شما به اون نتیجه حاصل برسید امکان نداره که بتونید یه نتیجه غیر از این کار بگیرید این نتیجه غیر در این وجود نداره بنابراین شما انتهای ساختمان محصولی که به دست میاد در واقع یک پازل برای دیگران تبدیل میشه به یک چیزی مثل این که فلت که شد یعنی چی؟ یعنی که شما کانتینجنسی رو ازش گرفتید دیگه توی اون انواع و اقسام احتمالات وجود نداره پس هر ساختمانی، هر اثری، هر حالا نوشته‌ای در انتهای کار خاصیت کانتینجنسیشو از دست خواهد داد به اندازه‌ای که من این رو به حالا کامل 100% این اتفاق رو نمیگم براش میفته
ولی به قدر این محدود میشه که تقریبا میشه بگیم که ما اون رو نداریم و اینجا هست که کل این ساختمان ها به این در واقع حالا شاید گرداب میافتن کل آثار هنری به این گرداب میافتن شما چیزی رو که میبینید هیچ راه حلی نداره یعنی راه حل انجام دادن این پروسه یه پروسه ای است که تسک محسوب میشه ابتدا و انتها داره بدنه داره مثل حالا هر تسک دیگه ای که واقعی است ولی راه حلش هم یکی بیشتر نیست یعنی شما مثل فیزیک کوانتوم نیست که بخواین حالا عجیب و غریب در موردش فکر کنید بنابراین به چیزی که شما در واقع تبدیل میشه اون ساختمانتون این بدون راه حلیشه چیزی که شما الان توی این محیط قرار گرفتین لاجرم صندلی است که باید روی این بشینید اینکه فکر بکنید که شیوه‌های دیگر نشستن هست درون این به نظر میاد بسیار بسیار از ما گرفته شده اینجا است که اینجا تبدیل شده به اون پازلی که در واقع در موردش داریم بحث میکنیم دیگه شما نمیتونید در مورد کانتینجنسی این فضا خیلی بحث کنیم مگر اینکه بخواین حالا قانون شکنی خیلی عجیب و غریبی واقعا انجام بدید و همه دراز بکشن و از اون بعضی از مزایای فضا در واقع استفاده نکنن این پروسه که حالا من حتی در مورد نقاشی هم این رو میگم اگر مثل کار پلاک این کار انجام بشه شاید تو پروسه پلاک داره یه کاری میکنه که کانتینجنس هست ولی که وقتی که به انتهای این پروسه میرسه به نظر میاد با شیئی که ما رو به رو هستیم دیگه فاتحش خونده است و دیگه نمیتونه کانتینجنس باشه مگر میدیوم آف کانتینجنسی میدیوم آف کانتینجنسی بسیار مهم هست نظر به این که الان من شما رو شیفت میدم به همون سمت و بهتون میگم که چجوری ما تو اون فلتنسی که در واقع به وجود اومده برای ما وارد شدیم حتی یک رمان تو پروسه باز این اتفاق براش میفته که محتمل الوقوع هست تا انتهایی که قلم از روی کاغذ برداشته بشه و چیزی که بیرون میاد روزی که دست ما رسید دیگه تبدیل به اون پازل شده تبدیل به اون معما شده شما شاید الان دیگه یواش یواش مفهوم اون معما رو برای ما یعنی دیگه خیلی حالا عجیب و غریب نباشه وقتی من دارم بحث میکنم برای که دو گونه تسک رو کنار هم گذاشتیم تسکی که مربوط به پازل است فلت هست بدون در واقع کانتینجنسی تسکی که مربوط به پروسه ساخت است یا پروسه آفرینش اینا هست دارای کانتینجنسی است خب یک کم حالا بیایم بیرون این حرفایی که بهتون زدم اصلا سندیت نداره یعنی که در واقع من فکر میکنم یه دیدگاه کلاسیکه علتش این است که پازلی رو که ما داریم بحث میکنیم یه پازلی است که در واقع زمانش گذشته است دیگه شاید حالا جدول کلمات متقاطع اصلا مفهوم نداشته باشه به عنوان اون طیف وسیعی از معماهایی که بی انتها هستن الان دیگه ما اینجور نیست که بگیم که ساختمان تمام میشه و تبدیل میشه به یک معما علتش این است که ما وارد یک هیته‌ای شدیم از در واقع تغییرات وسیع حالا شاید میدیوم مثل شاید فضای مجازی که اینها موضوع میدیوم آف کانتینجنسی رو ایجاد کردن اینها کسانی هستن مثل ما که متوجه شدن که پازلا فلت هستن پازلا کانتینجنسی ندارن بنابراین اومدن یه پروسه رو در واقع تعریف کردن که شما توی اون بی نهایت تا ابد میتونید حرکت کنید و دیگه اون چیزی رو که بحث احتمالات هست درون اون توی اینا دقیقا مستتر هست و دیگه مثل حالا فرض کنید جدول کلمات متقاطع نخواهد بود بنابراین معماری الان دیگه نمیتونه وارد یک موضوعی بشه که بهش بگیم که شما الان دیگه فلت هستی و تبدیل به جدول شدی ولی هنوز هستن گرایشات بسیار زیادی که دارن جدولای فلت رو در واقع درست میکنن و همون در واقع اینتردایمنشنال نیستن من یه در واقع بالا شاید پیج حالا اوبر رو در واقع آوردم و اوبر برای من به نظر من اون معماری است که ما ها دنبالش میگردیم به مفهوم این که ما از روی کاغذ شروع میکنیم ساختمون رو میسازیم بعد افراد میان توش
که بعدم میگیم تبدیل میشه به فلت، فلتی که در واقع حالا شاید حالا یک نوشن کلاسیک باشه. اما عجیب این معماری است که الان به وجود اومده، از روی یک پیج فلت شروع میکنه برعکس و بعد آدرس میده، بعد میاد سوار ماشین میشه، بعد حرکت میکنه توی فضا. یعنی این برعکسی که در واقع ماها از اون ور از روی کاغذ شروع کردیم و به فلتنس رسیدیم، شاید یک نرم افزاری مثل اوبر شما رو مسیر برعکس میبره. این است چیزی که در واقع بهش میشه بگیم معماری که کانتینجنت هست. ولی بر اساس چی؟ بر اساس میدیوم آف کانتینجنسی، نه بر اساس پروسه کانتینجنت. خیلی متشکرم.